لیسبون پایتخت پرتغال حالا دیگه فقط به خاطر آفتاب، معماری و چشم‌اندازهاش جذاب نیست. این شهر توی چند سال اخیر به خاطر فضای استارتاپیش هم توجه زیادی رو به خودش جلب کرده. الکس فکتوری یک مجموعه صنعتی قدیمیه که بعد از سالها متروک موندن، حالا علاوه بر میزبانی مغازه‌ها و رستوران‌ها و کتابفروشی بزرگ و معروفش، خونه استارتاپ‌های زیادیه، از جمله ویرچوالیپ. وقتی اسم VR یا واقعیت مجازی به میون میاد، معمولاً ذهنمون میره به سمت گیم و سینما و خلاصه صنعت سرگرمی. اما این فناوری رو در اینجا به کار گرفتن تا راهی پیدا کنن برای بهبود مغز. انهانس VR یکی از محصولات ویرچوالیپ حکم یک باشگاه ورزشی رو داره که برای مغز طراحی شده. اما این بار به جای وزنه زدن و عضلانی کردن بدن، هدف اینه که با انجام بازی‌های 3 دقیقه‌ای مهارت‌های ذهنی رو تقویت کنیم. هر کدوم از این بازی‌های واقعیت مجازی روی جنبه خاصی از ذهن تمرکز دارن که بهشون میگن توانایی شناختی. مواردی مثل حافظه، درک مطلب، تمرکز یا سرعت تصمیم گیری که میتونن با افزایش سن یا بیماری کاهش پیدا کنن. انهانس VR از هر بار بازی بین 80 تا 300 هزار داده دقیق رو جمع آوری میکنه، با این هدف که از توانایی شناختی هر بازیکن الگوی خاصی به دست بیاد و در انجام بازی‌های بعدی هر نوع تغییری در این الگو بررسی و سنجیده بشه. ما خیلی چیزای دیگر رو می‌بینیم، مثلا آیا نحوه تصمیم گیری این آدم تغییر کرده، آیا سرعت تصمیم گیریش تغییر کرده، استراتژی که ست میکنیم وقتی بازی حافظه بازی میکنیم، هر کی تو ذهن خودش آگاهانه یا ناگاهانه یه استراتژی ست میکنه، این استراتژی‌های تغییر کرده. ما این رو میسنجیم و در کنار حالا اون علائمی که از دکتر میگیره، ما دنبال یه پترنی هستیم، یه پترنی که به ما نشون میده این آدم تغییر کرده و تغییر منجر شده به یه بیماری به فرض. این فناوری چند لایه مختلف از داده‌های بازیکن رو جمع‌آوری می‌کنه، از امتیاز و سطح بازی گرفته تا تصمیم‌ها و حرکات دقیقش، مثل اینکه از کدوم دست استفاده می‌کنه، میزان موفقیتش چقدره یا چه استراتژی برای موفقیت در بازی داره. در لایه‌های پیشرفته‌تر حتی حرکت چشم‌ها و موقعیت دقیق سر و حرکت کنترلرها رو هم تا 90 بار در ثانیه ثبت می‌کنن. این اطلاعات بلافاصله هر نوع تغییر در الگوی فرد رو شناسایی میکنه و به پزشک هشدار میده تا اگر لازمه روند درمان رو شروع کنن. تازه ترین محصول این شرکت، کاگنیکلر VR، داده هایی رو حین بازی جمع آوری میکنه که میتونه به پزشکان کمک کنه تا مراحل اولیه منتهی به آلزایمر رو زودتر تشخیص بدن. برنامه ما این بوده که با تو 20 دقیقه نیم ساعت بتونیم به دکترها تو بیمارستان‌ها یه دیتایی راجع به بیمارشون جمع کنیم و به دکتر بدیم که بتونه تشخیص بده که آیا این شخص MCI داره یا نه. MCI میشه Mild Cognitive Impairment. این یک شرایط اولیه‌ای که قطعاً توی یه بازه زمانی این شخص به آلزایمر میرسه. اما اگه شما زودتر متوجه بشین که این آدم MCI داره، میتونید این سری تصمیماتی رو بگیرید که رسیدن به آلزایمر رو طولانی کنید. کاگنیکلر VR قرار نیست که جایگزین روش‌های سنتی تشخیص آلزایمر بشه. اینجا در واقع نحوه ارائه آزمون‌های تشخیصی به جای کاغذ و قلم به واقعیت مجازی منتقل شده و در طول بازی اتفاق میافته. علاوه بر این که بازیکن داره در یک محیط شبیه سازی شده آروم آزمون میده، نه در یک محیط درمانی احتمالاً مضطرب کننده و استرس‌زا. ویرچوالیپ با مراکز درمانی و پژوهشی معتبری در سراسر دنیا همکاری میکنه تا اطلاعات بیشتر و دقیق‌تری رو گردآوری کنن و اونها رو در بهبود سلامت روان به خدمت بگیرن. کاهش مداوم قیمت فناوری‌های واقعیت مجازی هم اون رو بیش از پیش در دسترس قرار داده و به زودی برای بررسی سلامت روان دیگه نیازی به تست‌های کاغذی نخواهد بود. کافیه یک هدست VR روی سرمون بذاریم و شروع کنیم به بازی کردن. مجموع اتفاقاتی که در نهایت نه تنها طول عمر مفید انسان رو افزایش میده، بلکه فشار روی سیستم درمانی رو کم میکنه، چرا که پیشگیری همیشه بهتر از درمانه.